زندگانی در جهان به یار کردن مشکل است. رازی دل با هر کسی تکرار کردن مشکل است. رازی دل با هر کسی تکرار کردن مشکل است. شیشه‌ای بشکسته را پیوند کردن مشکل است. شیشه‌ای بشکسته را استاد پیوند میکنه. پیش هر نادان گریبان پاره کردن مشکل است. و پیش هر نادان گریبان پاره کردن مشکل است.